فصل پنجم. ناصرالدین شاه 1264 تا 1313 هجری قمری. هیچ کس پیدا نشد به من بگوید مرد حسابی اگر نانت نبود حداقل آب که بود. تو را چه به تاریخ نویسی؟ اگر قرار باشد هر کس قدش دراز است مثل تو شروع کند به نوشتن تاریخ، در این صورت تعداد مورخان چند برابر آب زرش فروشان خواهد شد. میدونم میخواستی لایک کنی یادت رفته. الان وقتشه. بیا دکمه لایکو بزن. اگه با گوشی هم هستی 2 بار رو صفحه ضربه بزن. دمت گرم. حتما خوانندگان عزیز میخواهید بدانید چطور شد که بنده از تاریخ نویسی پشیمان شدم. بسیار خوب. الان برایتان شرح میدم و اطمینان دارم بعد از شنیدن ماجرا حق را به بنده میدهید و اگر صاحب قلب رئوف و مهربانی باشید و دست به گریه‌تان خوب باشد برایم اشک هم خواهید ریخت. میدونم میخواستی لایک کنی یادت رفته. الان وقتشه. بیا دکمه لایکو بزن. اگه با گوشی هم هستی 2 بار رو صفحه ضربه بزن. دمت گرم. جریان از این قرار است. بنده روز اول که مبادرت به این عمل نمودم فکر میکردم تاریخ نویسی کار بسیار ساده است. آدم همینقدر که قدش از مرحوم هرودوت درازتر باشد میتواند برای مردم تاریخ بنویسد. اما همین که به ناصرالدین شاه رسیدم ماجرایی پیش آمد که فهمیدم قبلا سخت در اشتباه بودم و فهمیدم تاریخ نوشتن علم و دانش و آگاهی و مطالعات عمیق و از این جور چیزها میخواهد. حالا چطور شد که بنده به آگاهی رسیدم برایتان عرض میکنم. بنده دوستانی دارم که برخلاف خودم همه آنها اهل ادبیات و شعر و قلم و ادب و کتابخانه هستند. در یک جلسه که در خدمت دوستان بودم شیطان زد پس کلم و نمیدانم چطور شد که هوس کردم تاریخی را که تا آخر شرح زندگانی محمد شاه کبیر نوشته بودم برای دوستانم بخوانم. متاسفانه این خطا را هم مرتکب شدم. از آنجایی که وقتی قرار باشد بلایی بر سر آدم فرود بیاید وسایلش جور می شود، بعد از خواندن مقداری از کتاب تاریخم برخلاف تصورم که فکر می کردم دوستان نصیحت و دلالتم می کنند که از تاریخ نوشتن دست بکشم و بروم دنبال کار خودم، برعکس خیلی خوششان آمد و به ادامه کار تشویقم فرمودند. یه لحظه صبر کن. یعنی تو هیچ نظری نداری؟ بنویس دیگه. یکی از دوستان که مؤلف چند کتاب تاریخی ضمن تعریف از کتابی که دارم می نویسم برای بهتر شدن این کتاب فرمود شرح حال و زندگی ناصرالدین شاه را قدری مفصل‌تر بنویس. دلیلشان هم این بود که ناصرالدین شاه نزدیک به 50 سال بر این مملکت حکومت کرده و اگر برای هر سال پادشاهی او 2 صفحه ناقابل ننویسم به تاریخ و مردمی که کتابم را میخوانند خیانت کردم. بعد محبت فرمود کتاب خلسه معروف به خوابنامه نوشته محمد حسن خان اعتمادالسلطنه و کتاب ایران و قضیه ایران تألیف لرد کرزن را که جمعاً در حدود 1100 صفحه می شود به بنده مرحمت فرمودند تا آن 2 کتاب را خوب مطالعه کنم و از لابلای آنها مسائل ظریف و به دردخور را انتخاب کنم و در پاک نویسی کتابم مورد استفاده قرار دهم. حالا شما خوانندگان محترم این 1100 صفحه را داشته باشید. سعی کنید حساب از دستتان در نرود تا بقیه را به عرض برسانم. دوست دیگری دست به نقد کتاب منحنی قدرت در تاریخ ایران تألیف عزیزالله کاسب در 808 صفحه و کتاب آقا محمد خان قاجار چهره حیله‌گر تاریخ تألیف پناهی سمنانی در 206 صفحه را مرحمت فرمود تا بخوانم و مورد استفاده قرار دهم. سومین دوست به عنوان نمونی و مستوره 3 جلد کتاب از ماست که بر ماست و رستم و تواریخ و خاطرات سیاسی امین‌الدوله را که جمعاً در حدود 1700 صفحه می شوند به بنده مادر مورد دادند تا مطالعه کردی و مورد بهره برداری قرار دهم.
الهی لال شده بودم و کتابم را برای دوستان اهل کتابم نخوانده بودم. دوست دیگری برای آنکه از قافله عقب نماند کتاب روزنامه خاطرات اعتماد السلطنه و کتاب تاریخ سرگذشت مسعودی را که جمعاً 1900 صفحه هستند به بنده دادند تا خوب مطالعه کنم. حالا همه این دوستان یک طرف و دوست دست و دلباز و مهربانی که از بدبختی بنده صاحب کتابخانه معتبری است یک طرف. ایشان کتاب‌های سفر دوم و سفر سوم ناصرالدین شاه به فرنگستان و 3 جلد کتاب شرح زندگانی من نوشته عبدالله مصطفی که همین 3 جلد 1824 صفحه است و کتاب 3 سال در دربار ایران و تاریخ منتظم ناصری تألیف اعتماد السلطنه در 3 جلد که 2420 صفحه است و 4 جلد کتاب 1001 حکایت تاریخی را داد زیر بغل بنده تا همه آنها را بخوانم تا سرگذشت ناصرالدین شاه را بهتر بنویسم. ناگفته نماند که در حدود 20 جلد کتاب هم خودم در کتابخانه دارم که قبلا آنها را مطالعه کردم، ولی چون قصد تاریخ نویسی را نداشتم لذا جاهای به درد خورشان یادداشتی بر نداشتم و حالا باید چشمم کور شود و یک بار دیگر آنها را مرور کنم. بنده الان نزدیک به 85 روز است که از صبح تا اواخر شب یک بند مشغول مطالعه یا یادداشت برداری از روی این کتاب ها هستم. حالا بقیه شما بهتر نیست بگویم خر ما از خرگی دم نداشت و تاریخ نویسی را ببوسم و بسپارم به دست همان مورخان پرحوصله و کوتاه قد و بروم دنبال کار خودم؟ بدبختی اینجاست که یکم دیر متوجه شدم و الان در نیمه راه تاریخ نویسی هستم و نمیدانم با این اره 2 طرفه چه خاکی توی سرم بریزم. باور کنید تا به حال صدها مرتبه مرگ این ناصرالدین شاه قاجار را از خدا خواستم. وقتی از فشار مطالعه چشمانم به سوزش افتاده رو به آسمان کردی و از سوز جگر نالیدم که ای قادر متعال این چه ناصرالدین شاهی بود که خلق فرمودی انداختی به جان مردم که هنوز بعد از 100 سال باید دودش به چشمان من برود. اگر این ناصرالدین شاه اصلا خلق نمیشد آیا خورشید نمیتوانست از مشرق طلوع کند و زمستانها دیگر برف نمیبارید؟ خلاص از اینجور گلایه های و آن فغان ها. اما خداوند تبارک و تعالی چون خودش بهتر از همه میداند که چه کار میکند و منظور از خلقت هر شخص را میداند، لذا گوشش بدهکار خرد عرایض انسان ها نیست و به خاطر رضای هیچ بنده بی اطلاعی نه کسی را متولد میکند و نه کسی را میمیراند. لذا به نفرین های بندم ترتیب اثر نداد، ناصرالدین شاه را نکش که هیچی، بلکه 50 سال پادشاهی و 68 سال بود زندگانی عطا فرمود. تا امروز بنده مجبور شوم 12,000 صفحه تاریخ را مطالعه کنم و از لابلای آن 12,000 صفحه شرح زندگانیان خاقان ابن خاقان سلطان صاحب قران را بنویسم و بعد بروم سراغ اعلی حضرت همایونی مظفرالدین شاه علیل و مریض که ای کاش درد بلایش افتاده بود به جان ابوی گرامیش و مردم ایران زودتر از دست او راحت شده بودند. از آن جایی که گفتند گنج بدون رنج میسر نمی شود، بنده هم بعد از مطالعه اجباری این همه کتاب‌های تاریخی به کشفی نایل شدم که تا به حال هیچ مورخی موفق به این کشف مهم نشده است. این کشف جدید با کشفیات سابق زمین تا آسمان فرق دارد. چون آن کشفیات سابق همشان زمینی و مربوط به این عالم مادی بود، اما این یکی 100% آسمانی است و مربوط به خداوند تبارک و تعالی می باشد. لطفاً به کشف آسمانی بنده توجه بفرمایید. خداوند متعال بعد از آن که انسان را خلق فرمود و حضرت آدم آن دست گل را در باغ بهشت به آب داد، خداوند متوجه شد که آدم و آدمی زاده قابلیت باغ بهشت را ندارد. او را به زمین فرستاد. برای آنکه انسان به طور جدی طعم دوری از عصر را خوب بچشد و قابلیت وجود مجدد را پیدا کند، لازم آمد که انسان در کوره گداخته این جهان به انواع و اقسام بلایا دچار شود. در وهله اول خداوند عشق را خلق فرمود و انداخت به جان انسانها.
انسان ها هم زود عاشق شدند و چون در دنبال عشق مسائلی به نام هجران و فراق و خیانت عاشق به معشوقی و معشوق به عاشق وجود دارد، پدر انسان درآمد. اما خداوند ملاحظه فرمود که این انسان هنوز دلش میشنگد. برای آنکه دل انسان نشنگد، بلاهای از جمله سیل و زلزله و طوفان و آتشفشان و صاعقه و امراض اقسام میکروب‌ها و ویروس‌های جور و جور و دردهای بیشمار را خلق فرمود و بر سر انسان فرود آورد. انسان با وجود همه آن دردهای و بلاهای ارضی و سمایی هرگاه فراغتی پیدا می‌کرد، باز دلش میشنگید. خداوند عزیز برای آنکه برای همیشه از شنگیدن دل انسان خیالش راحت شود، این مرتبه عظیمترین و مهیبترین بلایی که سراغ داشت بر سر انسان نازل فرمود. و آن بلای عظیم وجود پادشاهان قدرت و درباریان مفخر و شکمباری و بعضی از مردم بود که آنها دست به هم داده دمار از روزگار انسان درآوردند. خلاصه مردم جهان توسط این سه قوه قهار پدر صاحب بچهشان در آمد و حاصل زحماتش را این سه دسته چپاول کردی و خوردن. مردم ایران هم وضعی مشابه دیگر ملل روی زمین داشتند و قرنهای قرن سوختند تا به زمان سلطنت آقای اعلی حضرت همایونی ناصرالدین شاه قاجار که بنده میخواهم شرح زندگیش را بنویسم رسیدند. از آن جایی که مامان ناصرالدین شاه اهل مواقع کاری و دست گل به آب دادن بود، بنده در مورد پدرش سکوت میکنم، اما اطمینان دارم که مامانش حتما علیا مخدره، همان جهان خانم معروف به مهد علیا بوده است. این شاهزاده والاتبار در سال 1247 قمری در قریه کهنامی از توابع آذربایجان چشم به دنیا گشود. مورخان محترمی که در مورد طفولیت این دردانه تحقیق کردند نوشتند اولین کلمه‌ای که یاد گرفت کلمه زن بود. طبق رسم و رسوماتی که پادشاهان قاجاریه داشتند که ولیعهدهای خود را به شهر تبریز بفرستند، ناصرالدین میرزای عزیز را هم در سن 7-8 سالگی به شهر تبریز فرستادند. حالا چرا پادشاهان کیوان مدار قاجار شهر تبریز را که دور از پایتخت بود برای سکونت ولیعهدهای نازنین انتخاب می‌کردند، عقل بنده قد نمی‌دهد. در صورتی که عقلانی این بود که به جای شهر تبریز که دور از تهران و پایتخت بود، اگر شهر قزوین را که خیلی به پایتخت نزدیک و بغل گوش خودشان بود انتخاب می‌فرمودند، خیلی بهتر بود. چون بنده در آن زمانها نبودم تا این پیشنهاد جالب را به عرض پادشاهان قاجار برسانم، لذا ناصرالدین شاه عزیز را هم به همان شهر تبریز فرستادند. در دیگر کشورهای جهان برای آماده ساختن هر ولیعهدی برای پادشاهی رسم بر این بود که آن نوجوان را تحت نظارت اساتید اهل فن قرار می‌دادند. و آن اساتید هم هر کدام در رشته‌ای که تخصص داشتند، از جمله ادبیات و تاریخ ملل، زبانهای بیگانی و فنون سپاه و قشون و جهانگشایی و حکمت و رموز مملکتداری و رعیت پروری و ادب و متانت و آداب و تشریفات را به آن ولیعهد می‌آموختند. اما در میان پادشاهان قاجاریه چنین رسمی معمول نبود. ولیعهدهای نازنین را به جای آنکه به دست اساتید اهل فن بسپارند، آنها را به دست یک مشت آدم کم سواد و بی سواد می سپردند و ولیعهدها همچون علف هرزه قد می کشیدند و بزرگ می شدند. ناصرالدین میرزای ولیعهد نور چشم ملت ایران همین که پایش به شهر تبریز رسید، یک مشت للی و دده بی سواد و خرافاتی اطرافش را گرفتند و چون چیزی جز خرافات و قصه افسانه در چنته نداشتند، لذا همان قصه افسانه ها را برای شاهنشاه آینده ایران بازگو کردند. همینجا به عنوان جمله معترض عرض کنم اساتید روانشناس عقیده بر این دارند که 80% شخصیت هر انسان در طفولیت شکل می‌گیرد. حالا شما مجسم بفرمایید ناصرالدین میرزای عزیز ما در میان آن همه للی و دده بی سواد که در حال ساختن شخصیت پادشاه آینده ایران بودند، چه دست گلی از آب در می آمد.
از بس برای ولیعهد کوچولو قصه دیو و غول و پری و دختر شاه پریان را تعریف کردند که ذهن آن بچه پر از این اراجیف شد. آن طفلکی که آن قصه ها را باور کرده بود و از آن جایی که از نژاد شهوتران قاجاریه بود و عشق به جنس مخالف در خون و رگ و ریشه‌اش نهفته بود، ناگهان عاشق دختر شاه پریان شد. دو پایش را در یک کفش کرد، فریاد میزد: پدر سوختا، بروید دنبال دختر شاه پریان را برای ما بیاورید. پدر سوختا، بروید دختر شاه پریان را برای ما بیاورید. اطرافیان پدر سوخته هم درمانده بودند که چه خاکی توی سرشان بریزند. حالا اگر خانه شاه پریان در محله امیرخیز شهر تبریز بود، آن پدر سوخته ها می توانستند بروند و هر طور که شده دختر شاه پریان را برای شاهزاده عزیز و نور چشم ملت ایران بیاورند. اما بدبختی اینجا بود. آنهایی که قصه دختر شاه پریان را تعریف کرده بودند، آدرس خانه شاه پریان را نمی‌دانستند. برای آنکه از دست ناصرالدین میرزا خلاص شوند به او گفتند: قربان خاک پای جواهرسایت گردیم. دختر شاه پریان آنقدر خوشگل است که هرگز پا به شهر نمیگذارد. شما باید به بیابان‌های اطراف شهر تبریز بروید تا دختر شاه پریان شما را ببیند و خودش را به شما نشان دهد. ناصرالدین میرزا که تحت تاثیر آن چرندیات یک دل نه بلکه 100 دل عاشق دختر شاه پریان شده بود، برای آنکه دختر شاه پریان هم عاشق جمال او شود، هر روز لباسهای ملیلی و زردوزی خود را می پوشید و زلفها را شانه می زد. عطر و گلابی به سر و صورت پاشیده سوار اسب می شد و به تپه های اطراف شهر تبریز می رفت و در میان تپه های و دره های خاموش اطراف شهر اسب می تاخت و هنرنمایی می کرد و از ته دل به زبان ترکی دختر شاه پریان را صدا می زد. البته به علت اینکه دختر شاه پریان زبان ترکی آذربایجانی بلد نبود، هرگز خودش را به نور چشم ملت ایران نشان نداد که نداد. این عشق همانطور در دل ناصرالدین میرزا ماند تا در حدود 60 سال بعد وقتی میرزا رضای کرمانی لطف نمود و تیری به قلب پادشاه قدر قدرت ایران تقدیم کرد، عشق دختر شاه پریان هم که سوراخی برای فرار پیدا کرده بود، از دل اعلی حضرت کیوان مدار خارج شد و رفت به سرزمین پریها. آقای عزیزالله کاسب در کتاب منحنی قدرت در تاریخ ایران در صفحه 596 در مورد زمان ولیعهد ناصرالدین میرزا در شهر تبریز می نویسد: شاهزاده ناصرالدین بزرگترین پسر محمد شاه بود. مادرش جهان خانم که بعداً ملقب به مهد علیا شد، دختر یکی از سران طایفه قاجار نامش قاسم خان بود. شاه مادر ولیعهد را دوست نمی داشت و به پاک دامنی وی نیز بدگمان بود و میخواست پسر دومش عباس میرزا را که سخت مورد علاقش بود به ولیعهدی برگزیند. از سوی دیگر برخلاف نظر شاه، حاجی میرزا آقاسی و دار دستش میکوشیدند تا ایلخانی پسر زن حاجی را که از طرف مادر با قاجاری نسبت داشت در آینده به تخت بنشانند. در چنین اوضاع و احوالی میتوان به خوبی پی برد که به شاهزاده ناصرالدین میرزا پسر ارشد شاه از هر نظر بی‌اعتنایی میشد و ابداً توجه زیادی به رشد جسمی و تربیتش مبذول نمی‌داشتند. بسیار به ندرت به حضور پدر می‌رسید و از اطراف جوانه به او اهانت و کم توجهی میشد. از مطالعه کتاب‌هایی که در مورد ناصرالدین شاه نوشته شده است چنین معلوم می‌شود که آن بالاتبار در طول 49 سال سلطنتش 49,000 کیلومتر به دنبال شکار دوید و 49,000 کیلومتر در کشورهای فرنگ مسافرت فرمود. اما به اندازه نیم وجب به خاطر رفاه ملت ایران گام بر نداشت. البته آنها که بر ناصرالدین شاه این ایرادها را گرفتند، معلوم می شود که ریشه‌ای با مسئله برخورد نکردند. اما بنده که با مسئله ریشه‌ای برخورد کردم و ریشه در مشتم می باشد، میدانم که بنده خدا هنری جز از سواری و شکار کردن و عاشق شدن و به اطرافیان فحش دادن نداشت. حالا شما خودتان کلاهتان را قاضی کنید و قضاوت عادلانه بفرمایید.
اگر انسانی را که 2 کلاس ابتدایی سواد نداشته باشد به دانشگاه ببرند و به او بگویند به دانشجویان سال 5 رشته طب درس بدهد، آن انسان بینوا جز آن که عده‌ای را به بهانه شلوغ کردن از کلاس بیرون کند و برای بقیه قصه تعریف کند، چه کار دیگری میتواند انجام دهد؟ احوال ناصرالدین شاه هم کم و بیش شبیه به همان انسان کم سواد و دانشجویان سال 5 رشته طب می باشد. او جز شکار کردن و شهوترانی و شکمبارگی و فیس و تکبر هنر دیگری نداشت و جز یک مشت افسانه 100 من یک قاز چیز دیگری بلد نبود تا در دوران طولانی سلطنتش بتواند به نفع مردم از آنها استفاده کند و قدمی در راه رفاه ملت بردارد. همانطور که مطالعه فرمودید آن نور دیده مورد کمال بی‌توجهی دستگاه سلطنتی پدرش قرار گرفته و بین پاپاجان و مامانجانش هم اختلاف بود و از همه بدتر تحت تعالیم للها و ددها قرار گرفت. در نتیجه مثل علف هرزه رشد کرد تا به سن 18 سالگی رسید. در همین سن و سال بود که خبر فوت پاپاجانش را شنید. بعد از فوت محمدشاه اطرافیان ناصرالدین میرزا که در شهر تبریز بودند آن علف هرزه عاشق پیشه شکارچی و رؤیایی را به دست با کفایت مردی به نام میرزا تقی‌خان سپردند و گفتند این توی و این هم شاهنشاه جوانبخت مملکت محروسه ایران، هر طور که صلاح می‌دانی او را به تهران ببر و بنشانش بر تخت شاهنشاهی. میرزا تقی‌خان گفت چشم، ولی برای انجام این کار مقداری پول لازم دارم. اطرافیان گفتند از پول خبری نیست، خودت یک جوری فراهم کن. میرزا تقی‌خان هم که آدم با کفایتی بود دامن همت به کمر زد و مقداری پول از تجار تبریزی و مقداری هم از دولت روسیه قرض گرفت و با آن پولهای قرضی آن شاخ شمشاد را برداشت و با آبرومندی هرچه تمامتر راهی تهران شد. آقای عزیزالله کاسب در کتاب منحنی قدرت در تاریخ ایران صفحه 590 در این مورد چنین می‌نویسد: در میان دوستان و همدردان این شاهزاده جوان میرزایی بود، از پروردگان میرزا ابوالقاسم قائم مقام. این میرزا که تقی نامیده میشد خصوصیات اخلاقی برجسته‌ای داشت و بیش از آن کنسول ایران در ارض روم بود. در آنجا با بازرگانان بسیاری آشنا و در حصل و فصل کارها ورزیده شده بود و در این مضیقه مالی به چاره‌جویی پرداخت. از تجار و کنسولگری ها مبلغ هنگفتی قرض گرفت و حقوق چند فوج را پرداخت. شاه نو در حمایت این افواج توانست به تهران برسد. در این روزها میرزا تقی‌خان به امیر نظام ملقب شد و به صدراعظمی رسید. سربازانی که همراه او و ناصرالدین شاه بودند در قزوین سیف‌الملک را به اسارت گرفتند و دروازه‌های تهران به روی ناصرالدین شاه گشوده شد. اگر این روزها را نهایت فطرت تاریخ ایران بدانیم سخنی به گزاف نگفتیم، زیرا کشوری که در سایه یک پادشاه خونریز از سلسله قاجار و 2 پادشاه عاری از کفایت از این طایفه به نهایت عجز و درماندگی رسیده بود، اکنون با قرض گرفتن از این آن کسی را بر تخت سلطنت خود می‌دید که 18 سالگی خود را گذارده می‌کرد و به هیچ رو یارای حفظ شکوه و مقام فرمانروایی را نداشت. او گاه شرمسارانه به زمین می‌نگریست و زمانی شکلک در می‌آورد و در حین مذاکرات جدی و مهم قهقهه سر می‌داد. زبان فارسی را نیز به درستی نمی‌دانست و همواره با پیرامونیان خود به ترکی سخن می‌گفت. چون ناصرالدین میرزا به سلطنت رسید در خزانه دیناری وجه نقد موجود نبود و مالیات ها نیز وصول نمی‌شد و در عوض طلبکاران که حواله‌های حاجی میرزا آقاسی را در دست داشتند برای وصول مطالبات خود رجوع می‌کردند. در این احوال بسیاری از ولایات ایران از جمله مشهد و اصفهان در حال طغیان و قیام بودند. جنوب ایران نیز وضع مساعدی نداشت، اما همه مشکلات حکومت قاجارها به دست امیر نظام حل شد.
او به شاه آموخت که چگونه حرمت مقام سلطنت را حفظ کند. به او یاد داد که چگونه در مراسم سلام خطاب ایراد کند. او با کوشش بسیار طغیانها را فرو نشاند. دریافت و پرداخت‌های دولت را توازن داد و پرداخت هر گونه سند دولتی را به قانونی بودن صدور آن حواله موقوف داشت. مواجب شاعران و رمالان و غیره را قطع کرد. قشون را سازمانی دوباره داد. در زمینه سیاست خارجی کوشید تا راه را بر هر گونه نفوذ بیگانه ببندد و مرزها را به صورت اصلی تحکیم و احیا کند. تنها خداوند تبارک و تعالی می‌داند که امیرکبیر چقدر خون دل خورد تا توانست آن علف هرزه را با مقداری از گل وجود خودش بیاراید و در گلدان سلطنت جای دهد، به طوری که باعث ریشخند این آن نشود. وقتی این آقای ناصرالدین میرزا درست حسابی شاه شد و امیرکبیر هم شد وزیر اعظم، حاجی میرزا آغاسی گاو میشباز که در دوران وزارت خود دست گلهای فراوانی به آب داده بود و جمله فوجی از سربازان ماکویی را که طرفدارش بود و در حکم بعضی از مردمان دور زمان بودند را بر مردم حاکم کرده بود. آن سربازان به پشتگرمی صدر اعظم از چپاول و غارت ثروت مردم و دست درازی به ناموس آنها کوتاهی نکرده بودند. حاجی بعد از روی کار آمدن امیرکبیر از ترس بازخواست و کیفر او رفت در حرم حضرت شاه عبدالعظیم بس نشست. در آنجا شروع کرد به نوشتن حواله‌های هنگفت به عهده خزانه مملکت و چون مهر سلطنت را همراه خودش برده بود، از صبح تا شب کارش این بود که پای حواله ها را مهر کند و بدهد به دست اطرافیان و ایادی خودش. بالاخره بعد از مدتی حاجی میرزا آغاسی را از بس بیرون آوردند و او را روانه کربلا کردند و مردم ایران برای همیشه از شر او راحت شدند. به زعم بنده اگر انسان مظلوم و بیگناهی از ترس مجازات ظالمان و اماکن مقدس پناه ببرد و بس بنشیند، کار درستی است. اما اگر قرار باشد هر آدم جنایتکاری برای فرار از مجازات به آن اماکن برود و بس بنشیند، برخلاف عدل اسلام است. استخوان‌های آن بزرگواری که در آنجا مدفون است، از بس نشستن آدم‌های جنایتکار در حرم مطهرش از تنفر در گور خواهد لرزید. یکی از کارهای امیرکبیر همین مخالفت با بس نشینی بود و در دوران صدارتش آن رسم را از میان برداشت. آقای خان ملک ساسانی در کتاب دست پنهان سیاست انگلیس در ایران در صفحه 33 این کتاب در مورد مبارزه امیرکبیر با بس نشینی می نویسد: تاریخنگاران عصر ناصرالدین شاه، به ویژه تاریخنگاران چاپلوس درباری، کوشیدند امیرکبیر این بزرگ مرد تاریخ ایران را مردی معرفی کنند که به مبانی دینی چندان معتقد نبود. امروز بر هیچ تاریخنگار منصفی پوشیده نیست که او مردی متدین بود. دکتر فریدون آدمیت درباره او میگوید: امیر نه دشمن دین بود و نه بدخواه روحانیت. این معنی را در تحلیل شخصیت فردی او باز نمودیم که خود دیندار بود و مقید به اصول آداب مذهبی. اما امیرکبیر از کسانی که دین را وسیله چپاول و غارت مردم محروم و ساده دلان عوام می‌کردند و یا آن را وسیله جهت گسترش خرافه‌ها می‌ساختند نفرت داشت. یه لحظه صبر کن، یعنی تو هیچ نظری نداری؟ بنویس دیگه. هنوز عرق پیشانی امیرکبیر از مسافرتی که ولیعهد را از تبریز به تهران آورده درست حسابی خوش نشده بود و خستگی آن راه دراز از تنش در نرفته بود که شاعر مدیح سرای ایران حکیم قاآنی شیرازی که تا چند روز قبل از آن در مورد سخاوت و علم و دانش و معرفت حاجی میرزا آغاسی قصیده‌های 100 بیتی می سرود، با قصیده بلند بالای 62 بیتی خدمت امیرکبیر رسید و قصیدش را با این مطلع آغاز کرد: نسیم خلد می‌وزد مگر ز جویبارها که بوی مشک می‌دهد هوای مرغزارها. در این بهار دلنشین که گشته خاک عنبرین، ز من ربوده عقل و دین نگاری از نگارها. و خواند تا به این بیت رسید: به جای ظالمی شقی نشسته عادلی تقی، که مؤمنان متقی کنند افتخارها. که امیرکبیر فریاد زد: بس است،
میدونم میخواستی لایک کنی یادت رفته. الان وقتشه. بیا دکمه لایکو بزن. اگه با گوشی هم هستی 2 بار رو صفحه ضربه بزن. دمت گرم. شاعر مدیحه را که عمری چرندی یاد سرهم کردی و برای این پادشاه و آن پادشاه و این وزیر و آن وزیر، این الدولی و آن السلطنه خواندی و پولی برای امرار معاش و عیش و نوش گرفته بود، از نهیب امیرکبیر خشکی زد و مثل چوب ایستاد. امیرکبیر که مرد کار و کوشش و زحمت بود و از تملق و چاپلوسی و مدح مداحان خوشش نمی آمد، رو به قاآنی که لب فرو بسته و با حیرت به او مینگریست فرمود: ای مرد درو و دورنگ، مگر تو همان شاعری نیستی که در مورد میرزا قاسی گفته ای عاشق بی کفر در شرع طریقت کافر است، کافری بگزین گرت شور طریقت در سر است. میرزا قاسی آن نکو وصف روی و رای او، زانچه آید در گمان در وصف ذاتش برتر است. ذات بی همتای او قلب است و گیتی قالب است، عدل ملک آرای او روح است و عالم پیکر است. قاآنی لرزان لرزان عرض کرد: بله قربان، من سرودم. امیرکبیر با تحکم فرمود: مرد ناحسابی، اگر واقعا حاجی میرزا قاسی همانطور که تو در شعرت آوردی گیتی غالب ذات بی همتای او بوده، حالا چطور شد که یک مرتبه از عرش اعلی تا اعماق چاه سقوط کرد و ظالم شقی شد؟ اگر واقعا ظالمی شقی بوده، تو چرا یک ظالم شقی را تا حد ملائک بالا برده بودی؟ قاآنی که جوابی برای گفتن نداشت مجبور شد واقعیت را بگوید، لذا عرض کرد: قربان، به خاطر امرار معاش است. امیرکبیر که میدانست قاآنی زبان فرانسه را خوب میداند و ضمناً چون صدراعظم دانش پروری بود، به قاآنی فرمود: قصه خرج خانه‌ات را مخور، به جای آنکه بنشینی این همه دروغ به هم ببافی. یک کتاب در فلاحت دارم که به زبان فرانسه است، به تو مواجب میدهم، بنشین آن کتاب را ترجمه کن تا به درد کشاورزی مملکت بخورد. حکیم قاآنی عزیز هم کتاب را گرفت و رفت مثل بچه آدم نشست و شروع کرد به ترجمه آن کتاب. البته چند سال بعد وقتی امیرکبیر مزد خدمات خودش را از شاهنشاه ایران گرفت و راهی جهان دیگر شد، قاآنی هم کتاب فلاحت را انداخت در زباله‌دانی تاریخ و از نو شروع کرد به سرودن قصیده‌های 200 بیتی در مدح شاه و شاهزادگان و رجال نامی ایران. بند از اینکه همه مورخان نوشتند امیرکبیر صدراعظم لایقی بوده است، تعجب می‌کنم. اگر او لایق بود هرگز مواجب مفخورها و زالوصفتان درباری را قطع نمی‌کرد، آنها را علیه خودش نمی‌شوراند. از این عمل بدتر جلوی نفوذ و دخالت بیگانگانی از جمله دولت‌های روس و انگلیس که شاه ایران را دست نشاندی خود و کشور ایران را از آن خود می‌دانستند نمی‌گرفت. آن مرد بزرگوار فکر می‌کرد که دولت‌های روسی و انگلیس جل و پلاس خودشان را از کشور ایران جمع می‌کنند و می‌روند پیکار خودشان. دیگر نمی‌دانست آنها توسط ستون 5 و 6 و 7 تا ستون 1000 که در ایران مخصوصاً بین رجال مزدور درباری دارند زیرا به خودش را می‌زنند. درباریان آنقدر ذهن ناصرالدین شاه جوان و بی‌کفایت و نادان را علیه امیرکبیر شوراندند و به او تلقین کردند که امیرکبیر می‌خواهد او را سلطنت خلق کند و خودش پادشاه ایران شود، تا سرانجام آن پادشاه بی تدبیر امیرکبیر را بعد از 3 سال صدارت از مقام خودش عزل و خانه نشین کرد. بعد از مدتی او را به فین کاشان تبعید فرمود. به جای آن وزیر نالایق، شخص سراپا لایقی به نام میرزا آقاخان نوری که نوکر و دست نشاندی دولت انگلستان بود شد صدراعظم ایران. این آقای میرزا آقاخان نوری لایق اولین خدمتی که به دولت و ملت ایران کرد این بود که شهر هرات را 2 دستی تقدیم دولت انگلستان کرد و آن خدا بیامرز با آن لیاقت و سیاست خوبش فکر مردم ایران را برای همیشه از شهر هرات و مشکلات آن راحت فرمود. اگر مورخی خواسته باشد امیرکبیر اشتباه کار را با وزیر لایقی مانند میرزا آقاخان نوری مقایسه کند، باید گفت کار بسیار بیهوده‌ای می‌کند. آن 2 وزیر اصلاً با هم قابل مقایسه نیستند. امیرکبیر سراپا عیب و ایراد بود، در عوض آقای میرزا آقاخان نوری سراپا حسن و لیاقت و سیاست.
برای صدق عرایزم این دو صدراعظم را در چند مورد با هم مقایسه می کنم تا معلوم شود آقای میرزا آقاخان نوری حداقل به اندازه 4 سر و 4 گردن از میرزا تقی‌خان امیرکبیر بالاتر بوده است. امیرکبیر مرد بسیار خسیسی بود. خست هم یکی از بدترین صفات انسانی است. اگر امیرکبیر خسیس نبود، مواجب شاهزادگان بالاتبار عزیز سلسله جلیل قاجاریه و همچنین مواجب مفتخاران درباری و شاعران و رمالان را قطع نمی‌فرمود و نان آن خدمتگزاران بین آب و خاک را آجر نمی‌کرد. اما در عوض آقای میرزا آقاخان نوری مردی بسیار دست و دلباز بود. مواجب این مفتخاران را از نو برقرار فرمودان مرد بزرگوار آنقدر با سخاوت بود همانطور که رقم رفت شهر هرات را هم به انگلیسی ها بخشید. امیرکبیر حرمت مقام شامخ اعلی حضرت همایونی را اصلا رعایت نمی‌کرد و هی به او امر نهی می‌فرمود و می‌گفت جلوی مردم انگشت توی سوراخ دماغش نکند، آروغ نزند، خنده بیجا نکند، متین باشد، با وقار باشد، اینطور راه برود، آنطور بنشیند، خلاص از اینجور خرد فرمایشات. اما آقای میرزا آقاخان نوری که رگ خواب خاندان جلیل قاجاریه در دست با کفایتش بود، به جای آنگونه نصیحت و دلالت‌های رنجاور در وهله نخست سرسره حمام مرحوم شکست علیشا را که بی مصرف افتاده بود دستور داد مرمت کردند تا اعلی حضرت جوانبخت ایران آنطور که مایل است عیش کند. استاد باستانی پاریزی در کتاب آسیای 7 سنگ مرقوم فرمودند در یک نامه که میرزا آقاخان نوری به ناصرالدین شاه می نویسد در آخرش اصرار می کند هوا سرد است، ممکن است به وجود مبارک صدمه‌ای برسد. 2 خانم بردارید ببرید ارقونیه عیش کنید. حالا شما خودتان را بگذارید به جای ناصرالدین شاه جوانبخت، بعد قضاوت کنید کدام وزیر بهتر و به درد خوردتر است. از همه مهمتر امیرکبیر که آداب معاشرت با بیگانگان را بلد نبود، لذا در مقابل سفرای دولت‌های روسیه و انگلیس خم نمی‌شد و تعظیم نمی‌کرد و به چشم بیگانه به آنها می‌نگریست. به عبارت ساده‌تر آنها را آنطور که باید و شاید تحویل نمی‌گرفت. اما آقای میرزا آقاخان نوری که آداب معاشرت با بیگانگان را خوب می‌دانست، پای سفیر دولت انگلیس را گذاشت روی تخم چشم راستش و پای سفیر دولت روسیه را هم گذاشت روی تخم چشم چپش. تا جایی که اطلاعات تاریخی بنده قد می‌دهد، امیرکبیر برای حکومت ولایات اشخاص لایق و درستی را انتخاب می‌کرد. اما میرزا آقاخان نوری که مردی مستضعف پروری بود، در طول 7 سال صدارتش آنچه فامیل گدا و گشنه داشت، حالا چه لایق و چه نالایق، چه فهمیده چه نفهم، همه را به کارهای مهم مملکتی گماشت، به طوری که هر بزچرانی از اهل نور و نزدیکان او حاکم یک ولایت شد. امیرکبیر با مادرزن عزیزش علیا مخدره مهد علیا مادر اعلی حضرت همایونی که در کارهای مملکتی دخالت میکرد و چوب لای چرخ نظام مملکت میگذاشت سخت مخالف بود. اما میرزا آقاخان نوری برخلاف امیرکبیر احترام آن علیا مخدره را داشت و برای رضایت آن بانوی گرامی خودش در حدود 1 خروار چوب در اختیار مادر گرامی اعلی حضرت گذاشت تا هر قدر دلشان می‌خواهد چوب لای چرخ‌ها بگذارند. ضمناً خواندم که خیلی به آن علیا مخدره نزدیک بود، تقریبا به همان نزدیکی عیسی خان. حالا که شما خوانندگان گرامی قانع شدید که آقای امیرکبیر به اندازه 4 سر و گردن از جناب میرزا آقاخان نوری پایین‌تر بوده است، بد نیست از سرانجام مردی که قدر مادرزن خودش را ندانست با خبر شویم. کشورهای بیگانه به سرکردگی انگلستان و درباریان ایران به سرکردگی میرزا آقاخان نوری چون می‌ترسیدند که خدای ناکرده ناصرالدین شاه بر سر عقل بیاید و 2 مرتبه وزارت را به امیرکبیر محول کند و دکان آنها تختی و رشته‌هایشان پنبه شود، با دسایس فراوان موجبات قتل امیرکبیر را فراهم ساختند.
آنها به ناصرالدین شاه چنین تفهیم کردند که اگر امیرکبیر زنده باشد حتما مملکت را از دست مبارک اعلیحضرت همایونی میگیرد و جناب عالی و خاندان جلیل قاجاریه مجبور میشوید دوباره به پایین رودخانه گرگان رود بروید و در آنجا بز بچرانید. ناصرالدین شاه هم که هرگز حاضر به بزچرانی نبود، لذا حاج علی خان حاجب الدوله را احضار فرمود و حکمی در کف دست او گذاشت و روانی فین کاشانش کرد. آدمیت در جلد دوم کتاب امیرکبیر ایران در صفحه 751 حکم قتل امیرکبیر را ذکر کرده که بنده آن را نقل می کنم. حکم چنین است: چاکر آستان ملایک پاسبان، فدوی خاص دولت ابد مدت، حاج علی خان پیش خدمت خاصه فراش باشی دربار سپهر اقتدار، مأمور است که به فین کاشان رفته میرزا تقی خان فراهانی را راحت نماید و در انجام این مأموریت بین الاقران مفتخر و به مراهم خسروانی مستظهر بوده باشد. حاج علی خان حاجب الدوله همین که حکم را گرفت، بدون لحظه درنگ به اتفاق چند نفر جلاد مثل خودش از تهران حرکت می کند و یک سر تا فین کاشان اسب می تازد. در صبح روز جمعه 18 ربیع الاول سال 1268 هجری قمری وارد باغ امیرکبیر می شود و سراغ امیر را می گیرد. به او می گویند امیر حمام است. حاج علی خان هم حکم به دست به اتفاق جلادانش وارد حمام می شود و حکم را دو دستی تقدیم امیرکبیر که لنگ بر کمر بسته مشغول استحمام بود می کند. امیر بعد از مطالعه حکم قتل خویش به حاج علی خان می گوید: آیا می گذارید که من از حمام بیرون بیایم؟ آن وقت مأموریت خود را انجام دهید؟ حاج علی خان با شجاعت هرچه تمامتر می فرماید: خیر. امیرکبیر می گوید: آیا می گذارید یک دو کلمه به عزت الدوله خواهر ناصرالدین شاه و همسر امیرکبیر بوده، پیغام داده خداحافظی کنم؟ حاج علی خان با جسارت هرچه تمامتر می فرماید: خیر. امیر می گوید: می گذارید وصیت خود را بنویسم؟ حاج علی خان این مرتبه با وقاحت هرچه تمامتر می فرماید: خیر. امیر از همه جا درمانده آهی می کشد و می گوید: بسیار خوب، هرچه باید بکنی بکن، اما همینقدر بدان که این پادشاه نادان مملکت ایران را از دست خواهد داد. حاج علی خان در جواب می گوید: صلاح مملکت خویش خسروان دانند. سپس به دلاک امر می کند تا رگ‌های دست امیرکبیر را قطع کند. دلاک هم از روی ناچاری رگ‌های هر دو دست امیرکبیر را قطع می کند. هنوز نیمی از خون امیرکبیر باقی بود که حاج علی خان مهربان چون عجله داشت زودتر کار را به انجام برساند و به پایتخت مراجعت کرد و انعام خوشخدمتی خود را دریافت کند، به یکی از جلادان امر می کند که کار را زودتر به انجام برساند. جلاد هم با چکمه‌ای که به پا داشت لگدی میان دو کتف امیر می زند. امیر از آن ضربت به زمین در می غلطد. جلاد دستمال ابریشمی در حق امیر فرو کرد و او را خفه می کند. ما از این واقعه غم‌انگیز تاریخی چند درس مهم و اخلاقی می توانیم بگیریم. اول اینکه هرگز الف هرزه ای را پادشاه نکنیم. دوم اینکه اگر مرتکب خطای اول شدیم دیگر حقوق و مواجب مفخاران درباری را قطع نکنیم. سوم اینکه به جای ساختن مدرسه دارالفنون برویم حمام سرسره الف هرزه را مرمت کنیم تا همیشه مورد توجه و لطف اعلیحضرت همایونی قرار بگیریم. چهارم اینکه با بیگانگان مخصوصا دولت انگلستان خوشرفتاری کنیم، اگر شهر هرات را خواستند دو دستی تقدیمشان کنیم. پنجم اینکه احترام مادرزن خودمان مخصوصا اگر مهد علیا باشد داشته باشیم. حالا اگر همه این کارها را برخلاف انجام دادیم حداقل باید یادمان باشد که روز جمعه 18 ربیع الاول به حمام مخصوصا حمام فین کاشان نرویم، چون رفتن همانای و حاج علی خان آمدن همان. رگ‌های دست‌های ما را قطع می‌کند و بی‌انصاف مهلت نمی‌دهد تا به راحتی جان بدهیم. دستمالی هم می‌چپاند توی حلقمان. حالا ببینیم بعد از قتل امیرکبیر تاریخ نگاران و روزنامه نویسان دوره ناصری در مورد آن واقعه چه چیزها نوشتی و به خورد مردم ساده دل آن زمان دادند.
آقای عباس اقبال در اطلاعات ماهیانه شماره 12 اسفند ماه سال 1327 شمسی در مورد برخورد بعضی از روزنامه‌نگاران و روزنامه‌نویسان مزدور دوره ناصرالدین شاه مطالبی را جمع آوری کرده است که قابل توجه و تعمق فراوان است. آقای اقبال مرحوم فرمودند: سپهر در ناسخ التواریخ چنین می‌نویسد: پس از یک اربعین که میرزا تقی‌خان در قریه فین روز گذاشت، از اقتحام خون و ملال مزاجش از اعتدال بگشت، سقیم و علیل افتاد، از فرود انگشتان پای تا فراز شکم رهین ورم گشت و شب شنبه 18 ربیع الاول درگذشت. این از ناسخ التواریخ. حالا بخوانید دیگر مورخان چه نوشتند. مرحوم هدایت در روضة الصفا ناصری چنین نوشته: به واسطه تسلط نقم و تقلب سقم در شب 18 ربیع الاول جهان فانی را بدرود کرد. میرزا آقاخان نوری جانشین امیرکبیر در مراسله‌ای به میرزا حسین صدر وزیر مختار ایران در روسیه چنین گفته است: بیچاره میرزا تقی‌خان امیر نظام سابق در فین کاشان به ناخوشی سینه پهلو وفات کرد و مرحوم شد. خدا بیامرزد، توف بر دنیای و این عمرهای او. در روزنامه وقایع اتفاقیه شماره 50 پنجشنبه 23 ربیع الاول 1268 قمری چنین مرقوم است: غلامی از غلامان عالیجاه جلیل خان یوزباشی که یک شنبه 19 این ماه از فین وارد دارالخلافه شد، مذکور داشت که میرزا تقی‌خان احوال خوشی ندارد. صورت و پایش تا زانو ورم کرده است. موافق این اخبار چنان معلوم می شود که خیلی ناخوش باشد و میگویند که از زیادی جبن و احتیاطی که دارد قبول مداوا هم نمی کند و هیچ طبیبی را بر خود راه نمی دهد. همان روزنامه در شماره 52 پنجشنبه ربیع الثانی 1268 می نویسد: میرزا تقی‌خان که سابقا امیر نظام و شخص اول این دولت بود، در شب 18 ربیع الاول در کاشان وفات یافته است. محمد حسن خان اعتمادالسلطنه پسر همان حاج علی خان حاجب الدوله قاتل امیرکبیر در ضمن وقایع سال 1268 با نهایت سادگی و بی اطلاعی ساختگی چنین می نویسد: میرزا تقی‌خان که سابقا امیر نظام و شخص اول دولت بود، در قریه فین کاشان وفات کرد. با کمی توجه در شیوه و سبک نوشتن به خوبی میتوان پی برد که این آقای اعتمادالسلطنه که پدرش قاتل امیرکبیر بوده، روزنامه وقایع اتفاقیه را هم همین آقا می نوشته است. ملاحظه فرمودید که چه بود و چه شد. به دستور حکم ناصرالدین شاه جلادان می آیند و رگ‌های دست امیرکبیر را قطع می کنند و برای اینکه زودتر بمیرد دستمالی در حلقش فرو می کنند. اما بعد از آن جنایت، چون خبر دارند که مردم ایران خوب را از بد تشخیص میدند و امیرکبیر را دوست دارند، برای فریب مردم و گول زدن آنان، روزنامه نویسان و تاریخ نگاران مطالبی را می نویسند که مطالعه فرمودید. به این میگویند سیاست. همین آقای اعتمادالسلطنه در کتابی به نام خلص مشهور به خوابنامه 11 تن از وزیران سلسله قاجاریه از حاجی ابراهیم خان کلانتر تا میرزا علی اصغر خان اتابک امین السلطان را در عالم خواب رویا توسط پادشاهانی از جمله اردشیر بابکان و اشک اول و انوشیروان و غیره مورد استنطاق قرار میدهد. البته همه آن وزیران حتی قائم مقام فراهانی و امیرکبیر آدمهای بدی بودند که قصد خیانت به ولی نعمت خود را داشتند و در عوض پادشاهان قاجاری از گل بهتر بودند. در کتاب خلص نادرشاه افشار از امیرکبیر بازپرسی می کند. امیر اقرار می کند که می خواسته مثل خود نادرشاه که سلسله جلیل صفویه را برانداخت، سلسله قاجاریه را براندازد. لطفاً به جواب نادرشاه که از صفحه 83 کتاب استخراج شده است توجه فرمایید. نادرشاه به میرزا تقی‌خان جواب داده گفت: تو خواستی تقلید به کارهای بزرگ من کنی، اما سوراخ دعا را گم کردی. میان ناصرالدین شاه و طهماسب ثانی فرق بسیار داشت.
این پادشاه جمله زکای و هوش است، آن بیچاره سراپا جمودیت و بلایت بود. مادری هم مثل مهدولیا که جوهر فتانت به شمار می آید نداشت. امرای صفویه نیز چون رجال این دولت شاه پرست نبودند. شما را به خدا ببینید، این بادمجان دور قابچینان، این درباریان چاپلوس به خاطر گرفتن یک لقب که الان سنار نمیارزد و 2 روز زندگانی نکبتبار چه تملق‌ها گفتند و چه حق‌هایی را ناحق جلوه دادند و چه خون‌های پاکی را ریختند و با کمک بعضی از مردم از چه نامردهای نالایقی که در حد بزچران هم نبودند حمایت کردند. آنها را بر ملتی حاکم نمودند. آدم از هر چی درباری است عقش میگیرد. بهتر است از شعار دادن دست بکشم و بروم سر اصل مطلب. بعد از قتل امیرکبیر، ناصرالدین شاه عزیز که دیگر کسی نبود مزاحم عیش و نوش آن کیوان مدار باشد، طبق نصایح وزیر خردمند از جناب میرزا آقاخان نوری در کمال فراغت کشور را سپرد به دست نوکران جیره‌خوار دولت روسیه و دولت انگلیس و رفت پی هرزگی و عیاشی و گربه بازی و ملیجک بازی و سیر و گشت و شکار و تفریح و زنبازی. به جرئت میتوانم قسم بخورم که در تمام تاریخ بشریت هیچ شکارچی حرفه‌ای به اندازه ناصرالدین شاه عزیز ما که به قول مورخان آن زمان پادشاه 20 کرور انسان بود و میبایستی کشتی مملکت ایران را در دریای طوفانی زمان خودش به ساحل نجات برساند، اوقات گرانبهای عمرش را صرف شکار نکرده بود. محمد حسن خان ثنی‌الدوله که بعدها به خاطر خوشخدمتی‌هایش ملقب به اعتمادالسلطنه شد، پسر همان حاج علی خان قاتل امیرکبیر کتابی دارد در 1215 صفحه به نام روزنامه خاطرات اعتمادالسلطنه که شرح وقایع 10 سال سلطنت ناصرالدین شاه را در بر دارد. بدون اغراق 715 صفحه از این کتاب شرح شکار رفتن‌های اعلیحضرت همایونی است و 500 صفحه بقیه هم شرح مسافرت‌های آن پادشاه رعیت پرور در داخل و خارج از کشور است. به قدرت خدا در این 1215 صفحه شما نمی‌توانید یک صفحه را پیدا کنید که در آن یک صفحه اعلیحضرت همایونی برای تنوع هم که شده باشد به کار و بار مردم رسیدگی کرده باشد. حالا اگر بنده خواسته باشم شرح همه شکار رفتن‌های اعلیحضرت را بنویسم، این کتاب مثنوی 70 من کاغذ خواهد شد. ناگزیر به عنوان نمونه و مسطوره از هر 100 صفحه یک اشاره به شکار رفتن اعلیحضرت می‌کنم و رد می‌شوم. اما برای آنکه فکر نکنید ایشان هر 100 صفحه یک بار به شکار تشریف بردند، 3 روز متوالی را برایتان می‌نویسم تا شک شما برطرف شود و سپس به هر 100 صفحه یک اشاره بسنده می کنم. اعتمادالسلطنه در صفحه 122 کتاب روزنامه خاطراتش چنین می نویسد: چهارشنبه 26 شوال 1298 شاه از کوه ورجین که خیلی بلند و بدراهی است به جهت شکار تشریف بردند. پنجشنبه 27 شوال 1298 امروز قرار بود شاه سوار شود. موقوف گردید. بعد از نهار سوار خواهند شد. مقارن ظهر محقق رسید، شاه را زیارت کرد. شاه سوار شدند. من و محقق منزل آمدیم. 2 ساعت نگذشت 3-4 فراش به احضارم رسید. در این قبیل سفرها که پادشاه بی حرم می آیند منحصر از مشغولیاتشان به سوار شدن و شکار کردن و کتاب و روزنامه برایشان خواندن. دیگر نه نوشتجات شهر است و نه میل به کارهای سلطنت دارند. فی الواقع تعطیل می‌فرمایند. جمعه 28 شوال 1298 دیشب تردیدی در رفتن و نرفتن امروز شده. بالاخره مصمم رفتن شدند. صبح حکم به کوچ فرمودند. من و طولوزان طبیب فرانسوی ناصرالدین شاه از راه معمول به طرف لشکرک که منزل است آمدیم. حالا برویم سر وقت هر 100 صفحه یک اشاره. صفحه 60 سه‌شنبه 22 ذیقعده 2 ساعت گذشت. مردک خبر آورد که شاه فرمود در امارت حاضر باشید که شاه الان میرسد.
معلوم شد میرشکار شکارها را رم دادی و شاه دست خالی مراجعت فرمودند. صفحه 180 پنجشنبه 24 جمادی الاول. صبح توپ انداختند. معلوم شد شاه سوار می شود. دوشان تپه تشریف فرما می شوند. از محقق که در رکاب شاه سوار بوده آمد و نقل کرد که ظل السلطان با شاه سوار شده بود. شاه هر چه کرد شکاری بزند نزده بود. از ظل السلطان در حضور شاه یک آهوی آبستن زده بود. صفحه 213 چهارشنبه 8 شوال. امروز شاه سوار شدند و من منزل ماندم. کار داشتم. آجودار مخصوص با شاه سوار شده بود. شنیدم شاه در شکارگاه نزدیک بود هدف تیر مردک پسر ابوالقاسم شود. شاه که در سال 20,000 تومان به پول امروز بیش از 200 میلیون تومان مواجب به تفنگدار پدر سوخته میدهند، در شکارگاه تفنگ مخصوص خود را به دست اراذل و ادنی اشخاص میسپارند. صفحه 311 شنبه 4 ربیع الثانی. امروز دوای جوشی خوردم و با شاه سوار نشدم. شاه 2 شکار زده بود. صفحه 427 چهارشنبه قره ذی‌قعده. شاه سوار شدند. شکار تشریف بردند. صفحه 531 سه‌شنبه 18 ربیع الاول. صبح زود شاه سوار شدند. سرخ شکار پلنگ تشریف بردند. صفحه 616 شنبه 28 جمادی الاول. صبح به اردوی همایونی آمدم. سوار می شدند. دم در امارت شرفیاب شدم. قدری فضولی ها کردم که ایلچی چنین و چنان از شکار دیروز شما می گفت. صفحه 700 دوشنبه 24 جمادی الاول. شاه سوار شدند. دوشان تپه شکار تشریف بردند. صفحه 812 جمعه 28 ذوالحجه. صفحه 812 جمعه 28 ذوالحجه. شاه سوار شدند. شکار تشریف بردند. صفحه 973 چهارشنبه رجب. شاه شکار تشریف بردند. صفحه 1027 شنبه 22 محرم. امروز میخواستم در رکاب مبارک سوار شدم. تا وقت سواری هم ماندم. معلوم شد که به شکار آهو میروند و خیلی دور. صفحه 1194 جمعه 3 رجب. امروز در رکاب سوار شدم. بعد از نهار مراجعت شد. شنیدم دیروز در شکارگاه خاطر مبارک از مجدالدوله و سایر شکارچیان متعلم شده. صفحه 1208 یکشنبه 23 رمضان. بندگان همایونی سوار شدند. خلاصه چه درد سرتان بدهم. این اعلیحضرت همایونی از روزی که توانست روی زین اسب بنشیند همینطور سوار بود تا آنکه در سال 1313 قمری میرزا رضای کرمانی او را از اسب پیاده کرد. حالا که صحبت از میرزا رضای کرمانی شد باید عرض کنم. درست است که بنده با آقای میرزا رضای کرمانی هم شهری هستم، اما این دلیل نمی شود که بنده کار ایشان را تایید کنم. وقتی کارش مورد تایید این جانب بود که حداقل 20 سال جلوتر مرتکب آن جسارت به ذات ملوکانه میشد. ضمناً اگر 4 نفر مثل خودش را پیدا میکرد و آنها هم جناب آقای مظفرالدین شاه و محمد علی شاه و امین السلطان و وثیق الدوله را به سرای جاویدان میفرستادند، آن موقع بنده از ته دل فریاد میزدم زنده باد میرزا رضای کرمانی و شرکا. یه لحظه صبر کن. یعنی تو هیچ نظری نداری؟ بنویس دیگه. تا به حال بیش از 100 مورخ در مورد سلطنت ناصرالدین شاه عزیز مطلب نوشتند، اما بین آن همه مورخ تنها 4 مورخ بی‌غرض بودند که تاریخ آن پادشاه عظیم الشأن را درست نوشتند. بقیه مورخان انگار اعلیحضرت همایونی ناصرالدین شاه عزیز و آنها هیزم تر فروخته باشد. بدون هیچ دلیل و مدرکی ناصرالدین شاه را سکه 1 پول کردند. یکی از آن 4 مورخ که تاریخ را بی‌غرضانه درست نوشته است مرحوم سپهر است که ناسخ التواریخ را نوشته که شما خوانندگان گرامی شرح ورم کردن دست و پای امیرکبیر و سرانجام مردن او را به قلم بی‌غرض ایشان نوشته شده است قبلا مطالعه فرمودید. دومین مورخ بی‌غرض مرحوم هدایت است که کتاب روضة الصفای ناصری را تحریر فرموده که باز شما داستان مرگ طبیعی امیرکبیر را از آن کتاب مطالعه فرمودید. سومین نفر مرحوم محمد حسن خان اعتمادالسلطنه است که روزنامه خوان و مترجم ناصرالدین شاه بوده و چون مردم به پدر بزرگوارش حاجی علی خان حاجب الدوله تهمت زده بودند که رفته در حمام فین کاشان امیرکبیر را راحت فرموده، در خاطراتشان با کمال صداقت و راستگویی مرقوم فرمودند که امیرکبیر به مرگ طبیعی دار فانی را ودا گفته است.
بعد از آن 3 مرحوم، 4مین مورخ مرحوم بنده هستند که با دلیل و مدرک ثابت میکنم که ناصرالدین شاه عزیزم بهترین و مهربانترین و رعیت پرورترین پادشاه روی زمین بوده است. عنوان یک راز پیش خودمان بماند. از بس لباسهای لکه‌دار مهدولیا و پسرش ناصرالدین شاه را لکه گیری کردم و انداختم توی ماشین خشکشویی، مچ دستم درد گرفتی و ماشین خشکشویی هم گریپاج کرد و احتیاج به تعویض موتور دارد. ناصرالدین شاه بزرگوار عین آفتاب و عالمتاب، نور محبتش بر سر همه رعایا حتی گربه های مملکت پاشیده میشد. میفرمایید نه؟ برای آنکه باور بفرمایید و مثل من شعار زنده باد ناصرالدین شاه سر بدهید به آنچه از کتاب از ماست که بر ماست استخراج کردم توجه فرمایید. آقای ابوالحسن خان بزرگ امید مؤلف کتاب در صفحه 36 در مورد ببریخان گربه اعلیحضرت همایونی چنین نگاشته است: روزی شاه ناخوش بود و در رخت خواب خوابیده بود. گربه‌ای بچهش را در دهان داشت، آورد پایین رخت خواب شاه گذاشت و رفت. این عادت گربه است که وقتی خطری متوجه بچهش می شود تغییر مکان می دهد. ولی زنهای خواجه‌ها تعبیر دیگر نمودند و به این عقیده بودند که گربه بچه خود را آورده در راه سلامتی زاد اقدس همایونی تصدق کرده. میدونم میخواستی لایک کنی یادت رفته. الان وقتشه. بیا دکمه لایکو بزن. اگه با گوشی هم هستی 2 بار رو صفحه ضربه بزن. دمت گرم. این تصدق اثر خدا در کسالت شاه بخشید و در مزاج شاه بهبودی حاصل شد. به این جهت گربه را ببریخان نام نهادند. منزلی برایش تخصیص دادند و خدمه‌ای نیز به خدمتش گماشتند. توجه فرمودید که آن پادشاه گربه نواز تا چه اندازه مهربان بودند و چه دل رحیمی داشتند. اما مورخان مقرض می نویسند که آن پادشاه خرافاتی بودی و به خاطر اعتقادات خرافی که داشته و بر حسب اتفاق حالش خوب شده است. خرج ماهیانه صدها خانواده را صرف یک گربه بی‌قابلیت می‌کرد. در عوض بنده عقیده دارم که فرمایش این مورخان مقرض از بیخ اشتباه است. اول اینکه آن گربه بی‌قابلیت نبود. اگر بی‌قابلیت بود که صاحب کالسکه شخصی و خدمی و ندیمه نمی‌شد. دوم اینکه اسم آن گربه ببریخان بوده. شما می‌دانید که هر خانیالا چه گربه و چه میرزا علی اصغر خان عطابک چون خان بوده است لذا حق داشته به اندازه صدها خانوار خرج مخارج داشته باشد. سوم اینکه مگر قرار نبود ناصرالدین شاه عزیز با داشتن 2 مشاور عالی مقام مثل وزیران مختار دولت‌های روس انگلیس که به او میگفتند چه بکند و چه نکند بیاید از مورخان بپرسد که ببریخان را دوست بدارد یا دوست ندارد؟ چهارم اینکه وقتی پادشاهی از حال یک گربه غافل نباشد حتما از حال رعایا هم غافل نخواهد بود. بنده اطمینان دارم که در زمان آن پادشاه عدالت گستر مردم ایران همه‌شان دارای کالسکه شخصی و خدمی و ندیمه بودند. شما فکر نکنید که موضوع گربه را آقای ابوالحسن بزرگ امید از خودش درآورده است. بنده لایحه کتاب تاریخ زمان ناصرالدین شاه را که باز کردم ذکری از آن گربه در آن کتاب درج شده بود. به عنوان نمونه در کتاب شرح زندگانی من آقای عبدالله مصطفی در جلد اول صفحه 262 نوشته است: چنان که وقتی گربه‌ای به اسم ببریخان داشته که با آن اظهار علاقه می‌کرده و حتی درباری‌ها هم عریضه تقاضای خود را به دم این گربه می‌بستند و هیچ وقت محروم نمی‌شدند. اعتماد السلطنه هم در کتاب 1215 صفحه روزنامه خاطرات خود در صفحه 22 چنین می‌نویسد: شنبه 17 شعبان 1292 است که شاه مراجعت فرمودند مرا احضار کردند. شرفیاب شدم. معلوم شد ببریخان گربه مخصوص شاه مفقود شده. خاطر همایون پریشان است. در تاریخ 2 روز بعد 2 مرتبه می نویسد: دوشنبه 19 شعبان 1292 بعد خدمت شاه رسیدم. باز به جهت گربه افسرده خاطر بود. با کمال کسالت نهار میل فرمودند. توجه فرمودی که چطور خاطر همایونی 2 روز تمام شاید هم بیشتر به خاطر گربه دستخوش اندوه می شود. حالا به همین نسبت حساب بفرمایید که آن شاه مهربان و غمخوار ملت
تا چند اندازه غم 20 کرور ملت ایران را خوردند. یه لحظه صبر کن. یعنی تو هیچ نظری نداری؟ بنویس دیگه. میدونم میخواستی لایک کنی یادت رفته. الان وقتشه. بیا دکمه لایک رو بزن. اگه با گوشی هم هستی 2 بار رو صفحه ضربه بزن. دمت گرم. دوستان فکر میکنم ویدئو دیگه به اندازه کافی طولانی شده و ادامه سرنوشت ناصرالدین شاه عزیز رو در قسمت بعدی میخونیم تا ببینیم که ملیجک کی بود و چه کارهایی کرد و جریان بقیه زندگی ناصرالدین شاه چی میشه. با ما همراه باشید. خدا نگهدار. یه لحظه صبر کن. یعنی تو هیچ نظری نداری؟ بنویس دیگه. میدونم میخواستی لایک کنی یادت رفته. الان وقتشه. بیا دکمه لایک رو بزن. اگه با گوشی هم هستی 2 بار رو صفحه ضربه بزن. دمت گرم.